دلم ز عشق جهانگیر آهوان خالی است. دلم ز عشق جهانگیر آهوان خالی است. خمی شکسته ز بدمستی نهان خالی است. بهار میرسد اما سپیده سحر ز سیرکاری رنگین خاوران خالی است. چنانچه باد سبکبال در رهای بلند ز تندی تپش نبض آسمان خالی است. به وزن سینه صحرا جهان لاله شگفت، ولی ز گرمی خون دلاوران خالی است. شب شعر شکربار پارسی چنین نام داشت شب نشینی نوبتی کانون همیاری پارسی زبانان لندن که در آن شاعر و نویسنده، سراینده و نوازنده و عموماً هواداران شعر شکربار فارسی شرکت داشتند. درباره مقصد و مرام چاره‌بینی مذکور هم صحبت ما چنین گفت: ما هدفهای بزرگ داریم. از طریق شعر ما همبستگی خود به وجود میاریم. از طریق شعر ما گفته های خود بیان میکنیم. از طریق شعر ما عشق خود بیان میکنیم. در شعر فارسی تنها گفتنی های بسیار بزرگ است. در این شعر فلسفه است، حماسه است، عشق است، تاریخ است. اینا را از طریق شعر، از زبان شعر ما بیان میکنیم. در شب شعر نمایندگان شعر و ادب فارسی زبان افغانستان، ایران، تاجیکستان و ازبکستان سرجم آمده بودند. شب نشینی را مسئولان بخش فرهنگی کانون همیاری پارسی زبانان لندن، سدابه کامربا و ژاله ظفری سروری نمودند. چند نفر باشند از نمونه های شعر ممتاز فارسی قرائت کردند. میزند هر کس ز سوی لاف عقل و برتری، این چنین فرسود ما را زین معما خستم. کسی از داغ و درد من نپرسد تا نپرسی تو، دلی بر حال زار من نبخشد تا نبخشایی. شاعره معروف یاسمین نادری که با تخلص رهگذر ایجاد می کند از اشعار تازه ایجاد خود نیز بهر حاضرین قرائت کرد که پسندی همگان آمد. ببینید این سالن رو اگه نگاه کنید کروی است. اگر ما این رو سمبل کره زمین در نظر بگیریم، گویا ما در زیر این گنبد امشب تمام فارسی زبانهای جهان رو گرد هم داریم و از این زیباتر چی؟ هر کدوم ما فارسی را با لهجه خودمون صحبت میکنیم و این گوناگونی لهجه خودش به این زیبایی افزوده. یک شعر کوتاه سفید براتون میخونم. و من به پهنای دلم بر تو چنان دل بستم، به بلندای نظرگاه به تو باز پیوستم. و دلم در قفسی ساخته دست خودم شد شاعر، ناله هایش همه شعر و کسی قفل قفس را نشکست در آخر. تا که پرواز کند گاه این دل، یا شود با دل دیگر هم سفر هم منزل. در شب نشینی غیر از قرائت شعر، سرودهای دلنشین نیز صدا دادند. بخصوص آواز فارم و شیردار بنفشه داودیان شکوه چاره‌بینی را دوچند گردانید. مرغ سحر ناله سر کن، داغ مرا تازه تر کن، زاه شرر بار این قفس را، بر شکنازی روز بر کن. اجرای ضرب‌های زیبا طریق دف یعنی دایره ایرانی خیلی جالب و شنیدنی بود.
بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. آره، ناله این نی که از جانب آقای شهبر اشرفی، یک نفر اشتراکچی شب نشینی صدا داد، گویا ناله قلب مهاجران و مسافران پزمان وطن شده باشد که فضای بینا را فرا گرفت. سازنده خوش سلیقه و با مهارت وحید احمدیار که با تخلص دیجی ضرب معروف است، با آهنگ‌های دلنشین و زیبا با شعرخوان‌ها همراهی نمود. این یک فعالیتی است که از زبان فارسی گرفته شده، از شعر و مشاعرهایی که داشتیم گرفته شده و در موزیک آمدن که شعر و موزیک با هم دیگه پیوست دارن. خواننده‌های بسیار کلانی که داریم در تاجیکستان، افغانستان، ایران، ازبکستان، مثلا مثل احمد ظاهر که شعرهای مثلا حافظ و یارو که استفاده کرده، چه شعرهایی است که در موزیک آمده، موزیکش در کشورها رفته. براستی فضای خوشی را که از هوای شعر شکربار فارسی اینجا فراهم آمده است کسی نمیتواند با سخن بیان سازد. هوای شعر، هوای دل، هوای عشق، هوای محبت، حیات، زندگی. چنین نشست ها کمک میکنه که همگی هم زبان ها هم دلا با هم یک جا جمع شوند، افکار خدا، شعر خدا، هنر خدا، استعداد خدا نمایان کنند و این هم دلی را به وجود میاره، هم بستگی را به وجود میاره. این خیلی عالی است، زیباست و یک کاش همیشه همین چنین باشه که همگی هم دلا و هم زبان ها زیر یک چتر جمع باشند و افکار خدا، اندیشه های خدا، احساس خدا، قصه دل خدا بگویند، با هم شریک بسازند. این خیلی عالی است، کاش که همینطور باشه همیشه. ناگفته نماند اینجا چون ما نفرانی بودند که در این شب نشینی تکلیفی و بار اول اشتراک میکردند. به دعوت یکی از دوستانم با اینجا آشنا شدم، با محفل شما. از زمانی که اومدم شعرهایی که دوستان خوندن، داستانهایی که گفتن خیلی استفاده کردم، خیلی لذت بردم. دوستان از هموطنانی که از سمرقند، بخارا و خیلی جاهای دیگه اومدن که هممون پیوند فرهنگی داریم، با هم زبان هستیم، آشنا شدم و خیلی خوبه که ما تو دل لندن داریم صحبت از فرهنگ خودمون میکنیم و افتخار داره واقعا فرهنگ ما. خلاص شب شعر شکربار فارسی به معنای حقیقیش شب دوستی فارس زبانان دنیا بود. زیرا شاعر زنده یاد تاجیک لایق شیرالی نیز بیهوده نگفته است. شاعری هم به مثل دهقانی است. شعر بنیادی همه مسند هاست. شعر تخمی است که سبزد در دل، شعر محرابی همه ملت هاست. فرخ یلداشف از لندن برای آریان. گم شدم در خویش، گم شدم در دست‌های ناپیدای روزگار.